تصور کن با یه نفر آشنا شدی و فقط چند دقیقه وقت داری بفهمی که واقعیه یا فقط داره نقش بازی میکنه. روانشناسی میگه 7 نشونه هست که تو همون برخورد اول میتونه حقیقت رو لو بده. امروز قراره با هم این نشونه ها رو کشف کنیم و بعدش دیگه هیچ کس نمیتونه گولت بزنه. وقتی که توی یک جلسه کاری، مهمونی یا حتی یه دیت هستی، این 7 نشونه رو تو ذهنت داشته باش. نه برای قضاوت عجولانه، بلکه برای اینکه بفهمی داری با چه کسی طرف میشی. سلام به همه دوستان و همراهان کانال تغییر دیدگاه. امروز با هم یه مهارت جادویی یاد میگیریم که توی 5 دقیقه اول آشنایی بفهمید طرفت واقعاً یه آدم صادقه یا نه، بدون اینکه خودش بفهمه داری آنالیزش میکنی. این نکات رو از مقاله عالی ایزابل چیس از سایت The Expert Editor گرفتم. ایشان یه نویسنده‌ایه که طی سالهای گذشته مطالب زیادی درباره ارتباطات انسانی بر اساس علم روانشناسی منتشر کرده. این روش‌ها ترکیبی از تجربه‌های واقعی و یافته‌های علمی روانشناسی. حالا اگر آماده‌ای، بریم سر اصل مطلب. 1. نگاه کن با آدمای بظاهر بی اهمیت چطور رفتار میکنه. تو روانشناسی اجتماعی یه مفهومی هست به اسم Social Dominance Orientation یا گرایش به سلطه اجتماعی. یعنی آدم‌ها چقدر خودشونو بالاتر از بقیه میبینن. هرچی این گرایش بالاتر باشه، احترامشون به آدمای پایین‌تر تو سلسله مراتب اجتماعی کمتره. پس اگه طرفت با گارسون، راننده تاکسی یا نگهبان دم در با احترام و گرمی رفتار میکنه، این یه سیگنال طلاییه که احتمالاً با همه همینطوره. 2. ببین وقتی اشتباه میکنه چطور واکنش نشون میده. اینجا پای سازوکارهای دفاع از خود یا ایگو دیفنس مکانیزمز وسطه. این یعنی واکنش‌های ناخودآگاه ذهن برای محافظت از تصویر واقعی افراد و عزت نفس اونا. واکنش‌هایی مثل انکار کردن، توجیه یا حمله وقتی اشتباهت رو بهت میگن از همینجا میان. آدمی که عزت نفس سالمی داره وقتی اشتباهش رو بهش میگی میگه آها راست میگی، مرسی که گفتی و جبهه نمیگیره. 3. ببین با سکوت‌های بین مکالمه چطور رفتار میکنه. تو روانشناسی بهش میگن comfort with interpersonal silence، یعنی راحت بودن با سکوت توی ارتباط. یعنی فرد تو مکالمه‌های بین فردی از سکوت فرار نمیکنه و نیاز نداره هر لحظه با حرف پر بشه. کسی که این مهارت رو داره از خودش فراری نیست و نیازی نداره مدام فضا رو با حرف پر کنه. اگر وسط حرف زدن چند ثانیه سکوت پیش بیاد و طرفت آشفته نشه، این یه نشونه قشنگ از امنیت روانیشه. 4. توجه کن که آیا تو موقعیت‌های مختلف همون آدمه؟ این همون behavioral consistency یا ثبات رفتاریه. یعنی رفتار فرد در محیط‌های مختلف تقریباً یکسانه. کسی که شخصیتش هر جا تغییر میکنه احتمالاً نقاب زده. اگر توی مهمونی رسمی و جمع دوستانه هم همونقدر محترم و صادقه، یعنی نقش بازی نمیکنه. 5. اعترافات بی‌دلیلش رو جدی بگیر. به این میگن self-disclosure یا تمایل به اشتراک گذاری اطلاعات شخصی، حتی نقاط ضعف، به صورت صادقانه و بدون فشار. آدمی که امنیت روانی داره بدون فشار و بدون دلیل خاص بخشی از نقاط ضعفش رو میگه. مثلا راستش من اسما رو زود فراموش میکنم یا من تو ریاضیم افتضاحم. این یعنی چیزی برای پنهان کردن نداره. 6. ببین موفقیت بقیه رو چطور هضم میکنه. اینجا پای بنین انوی وسطه. یعنی حسادت سالم. توضیح علمیش اینه که حسادتی که باعث میشه از موفقیت بقیه الهام بگیری، نه اینکه بخوای تخریبشون کنی. انسان واقعی وقتی موفقیت کسی رو میبینه خوشحال میشه یا سوال میکنه چطور به اون نقطه رسیده، نه اینکه اخم کنه. 7. چیزایی که نمیگه مهمتر از چیزایی هست که میگه. این مربوط به سلف پروموشن یا خودنماییه. یعنی تأکید بیش از حد روی موفقیت‌ها یا دارایی‌ها برای جلب تایید دیگران. نبودنش معمولاً نشونه اعتماد به نفس واقعیه.
وقتی کسی مدام لازم نمیبینه از ماشینش، درآمدش یا افتخاراتش حرف بزنه، یعنی نیاز به اثبات خودش نداره و اعتماد به نفسش وابسته به تایید بیرونی نیست. آدمای واقعی بیشتر عمل میکنن تا ادعا. جمع‌بندی. خب رفقا، اینم از 7 راهی که میتونه تو همون چند دقیقه اول بهت بگه طرف مقابلت چقدر واقعی و صادره. اینا ترفند یا تکنیک جادویی نیست. علم و مشاهده است. همونطور که ایزابل چیس تو مقالش گفته، ما آدما خیلی وقتا تو حرفمون نقاب میزنیم، ولی تو رفتارهای کوچیک و بی‌برنامه‌مونه که خود واقعیمون رو نشون میدیم. ممنون که تا اینجای پادکست در کانال تغییر دیدگاه همراه من بودین. اگه این موضوع برات جالب بود، لطفاً با لایک و کامنت از ما حمایت کنید و حتما این ویدیو رو برای دوستاتونم بفرستین تا اونها هم بتونن بهتر آدما رو بشناسن. تا قسمت بعدی مراقب خودتون و رابطه‌هاتون باشید و یادتون نره همیشه به جزئیات نگاه کنید. خدا نگهدار.